کم رزق کرده است به رزق خدا جان هر بنده را، تو مردنش رزق بوده است هم خوب و هم گنده را. گندم بکوری گندم، جو کوری جو می داده است، خدا رزق بنده را به دو می داده است. یا خیلی آدمش بسیار یا خیلیش کم می داده است، اوش به صد خرسندی ایش به غم می داده است. خدا رزق کرگس گوشت حرام می داده است، دل سیاهگوش به کبک خرام می داده است. رزق آدم بد به گندگی می داده است، رزق آدم خوب به بندگی می داده است. خلاصه هر بنده را به هر طریق می داده است، یا به بدپرواد یا به عریق می داده است. یا خیلش قطره قطره یا خیلش دریا می ته، اوش به صد جام کنی ایش ای هوا می ته. بغلتر رزق می ته به حساب کتابش، ششلیک پز رزق می ته به اکسوس کبابش. رزق بابای رئیس به داد زدن می داده است، رزق تلفنیست به کد زدن می داده است. رزق سود خلقی را به سود کدن می داده است، رزق سود شونده را به دود کدن می داده است. رزق هر مفتش به دلکنی داده است، رزق عربکش به تلکنی داده است. رزق دزد بازار را مرد سندور می داده است، یا کمپیرک پیری کرزین کدار می داده است. رزق یخیلا را به کندن چه می داده است، خدا رزق گاهی را در سر ره می داده است. تمام شوی نداره این رقم خلاصی کار، رزقی که خدا داده است بود نشوه به گفتار. خلاصه هر بنده را به حرکت می داده است، شخص سیر حرکت به برکت می داده است. اما چون گفته که ته حرکت ما برکت. چی کسبی را که میتد خط خورزار نکن، نون تا حلال کن بخیر. ولی اما یک شعر دارم که دهنی تریزم. یک روز رفتم آبندی، شعروی بروق از 25-30 سال پیش نیست. یک روز رفتم آبندی، عریق کرده تازه، پس خونه ها تو او پره سوخوزه. یکی به گوشم رسید کسی سرود میخونه، سرود علا گفته بچه‌شم میخونه. دیدم که در یک حوالی یک زنک در تای توت گواره می جنبونه، دستای گوارش کبود. میگو بچم علک کلام بشه، در قسمتت خداوند چیزی داد همون بشه. چی کسبی را که میتد کسب حلال کن بخه، نون تا حلال کن بخه، کسبت خور نکن، خط خور زار نکن. یک شیدی سودیه به عدل انصاف سود که اولش پوره نگی گرفتی کورا بود که پرکرور کشیدی به قبره قانونه، هم مرد قانونی کن، هم درون هم بیرون. یک شیدی ملیسا نزکنده کسی نه که خیل ملیسا را مردم نغز نمیبینه. یک شویر کشیدی به خنده بگو درده، غمانگیستر نکن باز این قسمتی نامرده. یک شیدی به سواد تو بحثی بسیار نکن، در بین هر معرکه تو خط آشکار نکن. کسی میشه بچه جان خدا انصافت بته، با مانند آینه یک دیل صافت بته.